احساس دم بودن داری؟ انقدر حالت بده که احساس میکنی افسردگی گرفتی؟ هیچ چیزی برات معنا نداره؟ میخوام بهت بگم که تو تنها نیستی و این ویدیو برای توه. توی این ویدیو یاد میگیریم که افسردگی چیه، چرا افسرده میشیم و چطوری میشه که افسردگی رو درمانش کرد. خانم هلن فارل توی تتاک خودش که بیش از 25 میلیون بار دیده شده میگه که افسردگی عامل اصلی ناتوان شدن در دنیاست و چون یک بیماری روانی هست تشخیصش خیلی سخت‌تر از اینه که کلسترول فرد بالا باشه. اما چیزی که سخت‌ترش میکنه اینه که یه تفاوت باریک و ظریفی وجود داره بین اینکه احساس داون بودن داشته باشی و یا اینکه عملاً افسرده باشی. همه ما برامون پیش میاد که گاهی وقتا داون هستیم، وقتایی که شغلمون رو از دست میدیم، نمره بدی میگیریم، روابط عاطفی خوبی که داشتیم رو از دست میدیم، مشاجره طولانی مدتی با کسی داشتیم و یا حتی یک روز بارونی معمولی. اینا میتونه احساس غم رو در شما به وجود بیاره. اما میخوام بهت بگم که این احساس گذرای میاد و میره. این همون حالتیه که ازش به عنوان داون بودن ما یاد میکنیم. اما افسردگی واقعی یا کلینیکال دپرشن چی هست؟ افسردگی بالینی یا کلینیکال دپرشن یک مدیکال دیسوردر هستش که به ما بیش از 2 هفته طول بکشه و اینجوری هم نیست که خب اوکی من دیگه الان حالم خوب شد پاشو برو. نه، اصلا از این خبران نیست. مثل یک سگ سیاهی روی وجود شما نشسته و این حالت نمیره برای اینکه شما میخواین که بره و حداقل به مدت 2 هفته پیاپی با شما همراهه و مشکلاتی که برای شما با خودش به همراه میاره اینه که نمیتونین درست تمرکز کنین، نمیتونین بازی کنین، نمیتونین به کسی که دوستش دارین عشق بورزین. افسردگی میتونه علائم مختلفی داشته باشه. 1. کم حوصلگی. 2. بی‌علاقگی نسبت به چیزهایی که قبلا دوستشون داشتی. 3. تغییر در اشتها. 4. احساس گناه یا احساس شرم شدید. 5. خوابیدن خیلی زیاد یا خوابیدن خیلی کم. 6. تمرکز فکری پایین. 7. بیقراری یا کندی. 8. از دست دادن انرژی. 9. به طور مکرر به خودکشی فکر کردن. اگر حداقل 5 تا از علائمی که گفتم رو داشته باشید، از نظر پزشکی شما افسرده به حساب میایید. افسردگی باعث کوچکتر شدن شکل مغزمون هم میشه. لوب پیشانی مغز و هیپوکامپس کم حجم‌تر میشن. حالا چرا افسرده میشیم؟ به نظر میاد که افسردگی رابطه پیچیده‌ای با ژن و محیط داره. در واقع چون علائم تشخیص افسردگی بسیار سخته، شما ممکنه یک آدمی رو ببینید که در ظاهر میخنده و خوشحاله ولی عمیقاً داره از افسردگی رنج میبره. به طور معمول طبق آمار سازمان جهانی برای افراد افسرده 10 سال طول میکشه که بخوان درخواست کمک بکنن. چطور افسردگی رو درمان کنیم؟ 3 روش داره. روش اول استفاده از داروهای شیمیایی و مکمل‌های شیمیایی هست که باعث میشه که عملکرد مغزمون بهتر بشه. روش دوم استفاده از شوک الکتریکی هست. روش سوم تحریک مغناطیسی بخش کوچکی از مغز هستش. اگر کسی رو میشناسین که افسردگی داره، تشویقش بکنین که این کارها رو انجام بده. دنبال روانشناس یا مشاور بگرده و لیستی از چیزهایی که آزارش میده رو بنویسه که بتونه از دکترش بپرسه. برای یک فرد افسرده همیشه اولین قدم رو برداشتن بسیار سخته. یادمون نره که افراد افسرده مریض روانی نیستن. این آدم‌ها مغزشون مشکل نداره، بهشون انگ نچسبونیم. یادمون نره که افرادی که دچار افسردگی میشن مانند هر فرد دیگه‌ای، کسی که داره با دیابت دست و پنجه نرم میکنه یا هر بیماری دیگه‌ای، دارن با یک بیماری واقعی دست و پنجه نرم میکنن و این افسردگی نشانه ضعف شخصیتی اون آدم نیست. یادت باشه که اگر که افسرده هستی تو ضعیف نیستی. از خودت این انتظار رو نداشته باش که خیلی سریع از شر افسردگی خلاص بشی. و برای شمایی که تا به حال افسردگی نداشتین، اینو یادتون باشه که هیچ وقت
هیچ وقت مود پایین خودتون رو با فردی که با افسردگی دست و پنجه نرم میکنه مقایسش نکنین و بهش نگین که این که چیزی نیست، پاشو خودتو جمع کن. تحقیقات نشون داده که حتی حرف زدن راجع به افسردگی با یک آدم امن زندگیتون یا یک مشاور و حتی حرف زدن راجع به این که افکار خودکشی دارین یا نه باعث میشه که آدمای افسرده کمتر بخوان که اقدام به خودکشی بکنن. گاهی وقتا قوی بودن ما رو میکشه. به خودمون وقت بدیم که بعضی وقتا فقط بخوایم که استراحت کنیم. تو لازم نیست که همیشه قوی باشی. تو میتونی بعضی وقتا هم ضعیف باشی و این هیچ اشکالی نداره. امیلی دمکینسون افسردگی رو توی ادبیات به این صورت استعاری بیان میکنه: در مغزم انگار مراسم عزا بود و سوگواران میرفتند و میآمدند. آنقدر که احساس کردم دارم از هم میپاشم. سوگواران که همه نشستند، مراسمی با طبل بزرگ شروع به نواخته شدن کرد و آنقدر زد که احساس کردم ذهنم دارد بی‌حس می شود. بعد شنیدم که تابوتی را بالا می برند و با همان چکمه های سربی روی روح مرا خراشیدند. بعد فضا به دوران افتاد. آسمان گویی سراپا ناقوس بود و هستی سراپا گوش و من سکوت. و من و سکوت کاملا غریب، تنها و شکسته آنجا بودیم. همان موقع ستونی در باورم شکست و من هرچه بیشتر و بیشتر در ژرفا سقوط کردم و هر غوطه مرا به دنیایی کوباند و شعورم در آن نقطه به پایان رسید. آقای اندرو سالمون در ادامه میگه که گویا لونو افسردگی رو در نقاشی اینطور نشون میده. آقای اندرو سالمون در ادامه میگه که من همیشه فکر میکردم که آدم بسیار قوی هستم، تا این حد که فکر میکردم اگر در زمان نازی ها بودم و به اردوگاه کار اجباری فرستاده میشدم میتونستم از اونجا سالم به بیرون بیام و خیلی راحت زندگی بکنم. تا اینکه در سال 1991 مجموعه‌ای از اتفاقات برای من رخ داد. اول اینکه مادرم را از دست دادم، بعد از رابطه عاطفی قشنگی که داشتم بیرون اومدم و سپس پس از سالها زندگی کردن خارج از امریکا به امریکا برگشتم و بدون که خم به ابرو بیارم تونستم که از همه این مشکلات رد بشم و عبور کنم و زندگی معمولیمو ادامه دادم. اما تنها 3 سال بعد در سال 1994 بود که کم کم متوجه شدم که دیگه اون کارهایی که بهشون علاقه داشتم و دیگه بهشون علاقه ندارم. انگاری که اون شور زندگی رو از دست داده بودم. نکته‌ای که هست اینه که نقطه مقابل افسردگی این نیستش که شما دیگه خوشحال نباشین، بلکه این هستش که شما شور و اشتیاقتون رو نسبت به زندگی از دست میدین. برای من اون سال اینطور شده بود که حتی اگر میخواستم ناهار بخورم باید میشستم با خودم فکر میکردم که وای کی میخواد بره تا یخچال، در یخچال رو باز کنه، مواد غذایی رو بیاره بیرون، اونا رو تیکه تیکه کنه، بذارتشون تو بشقاب، بذاره که گرم بشن. وای چه همه کار، اصلا نمیخوام غذا بخورم. به نظر مسخره میاد نه؟ ولی افسردگی همینطوریه. افسردگی مثل یک سگ سیاهی میمونه که وزنش انقدر زیاده که پشت سرت افتاده و نمیذاره که از جا تکون بخوری. تویی که اونجا نشستی و افسردگی داری و داری این ویدیو رو نگاه میکنی، میخوام بهت بگم که تو تنها نیستی. میخوام این ویدیو رو با یکی از نوشته های خودم تموم کنم و براتون بخونمش. این نیز بگذرد، از پس اینم برمیای و این هم میگذره. تو تنها نیستی. صدای سکوت را از اعماق وجودم میشنوم. صدای خنده بچه ها می آید، ولیکن تا سر برمیگردانم سایه سکوت بر پنجره چنگ می اندازم و آن همه خنده و شادی دور و دورتر می شود. جیغ سکوت با قهقهی فراخ به دور من می چرخد و می چرخد و می چرخد
و سکوت سیاه عمیق بر من چنبره میزند. دوستتون دارم. این نیز بگذرد. مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین. شما به هم راجع به افسردگیتون بگین، راجع به اینکه چه وقتایی بوده که حال خوبی نداشتین. خیلی ممنون میشم که اگر نقدی، پیشنهادی، انتقادی دارین توی کامنت ها برام بنویسین و همینطور که دکمه سابسکرایب رو بزنین و تا ویدیو بعدی خداحافظ.